یکی از اون مهمترین کارهایی که هر راننده باید انجام بده نگهداری اصولی از ماشینشه. همونطور هم که میدونید وقتی خب جایی از ماشینتون دچار خرابی و مشکل میشه، شما مجبورید که بابت در واقع تعمیرات این ماشین هزینه های زیادی رو پرداخت کنید و به غیر اینکه این هزینه ها رو میپردازید، وقت و در واقع زمانتون هم از بین میره و کل روزتون هم خراب میشه. برای جلوگیری از این مشکلات و هزینه های اضافی شما مجبورید که یک سری نکات ساده رو رعایت کنید و اجتناب کنید از یه سری اشتباهاتی که ما داریم هر روز روی خودرومون انجام میدیم و باعث آسیب و خرابی میشن. اما این اشتباهات چیا هستن؟ اشتباه شماره 8: زیاد ریختن روغن موتور و تعویض نکردنش تو زمان مناسب. به جرئت میتونم بگم یکی از اون بدترین اشتباهات همینه. همونطور هم که میدونید روغن موتور مایه حیات موتور خودرومونه. اولا همیشه سعی کنیم که از روغن موتور استفاده کنیم که کارخونه سازنده موتور خودرو در واقع این روغن رو به ما پیشنهاد داده و سرخود نیاییم این روغن رو تغییر بدیم به یک روغنی که هیچ گونه مطابقتی با در واقع استانداردهای این موتور نداره و بدتر باعث آسیب و خرابی میشه. و ثانیاً تو زمان مناسب این روغن موتور رو تعویض کنیم، چون بیشترین علت خرابی های مکانیکی موتور مربوط میشه به عدم تعویض به موقع روغن موتور و یه سری اشتباهات که ما در زمان تعویض این روغن موتور در واقع انجام میدیم که اینا باعث میشن که سایش هایی روی حالا جدار اسکندها به وجود بیاد و بدتر باعث آسیب و خرابی بشه و عمر موتورمون به نصف کاهش پیدا کنه. یه اشتباه خیلی رایجم که مشاهده میشه ریختن زیاد روغن موتوره. ببینید افرادی هم هستن که به اشتباه فکر میکنن که هر چقدر روغن موتور زیاد ریخته بشه باعث میشه عمر موتور زیاد بشه و موتور سالم بمونه. ببینید تو جوابی که میشه به این سوال داد اینه که برعکس باعث خرابی میشه. حالا درسته که کم بوده روغن باعث آسیب و خرابی میشه، ولی زیاد بودنش هم بدتر باعث آسیب و خرابی میشه. اینم به این دلیله که وقتی ما میایم روغن موتور رو بیشتر از اون حد مجاز گیج که استانداردم هست از اون بیشتر هم میریزیم، باعث میشه سطح روغن موتور تو کارتل بالاتر بیاد و میلنگ با این روغن تماس پیدا میکنه و وقتی که این میلنگ میچرخه مثل یه همزن بزرگ عمل میکنه و اولا تو این حالت روغن موتور حالت کفالود به خودش میگیره و دماش به صورت غیر عادی بالا میره و ثانیاً ما دود آبی رنگی رو از اگزوز مشاهده میکنیم، چون روغن موتوری که حالا اضافه از پشت رینگ پیستون ها عبور میکنه و به محفظه احتراق میرسه و همراه با سوخت میسوزه و دود آبی رنگ رو تولید میکنه. اینم به این دلیله که چون روغن موتوری که حالا گرم شده بیش از حد این رقیق میشه و روغن رقیق هم تمایل بیشتری داره که از درزهای در واقع خراب عبور کنه و به محفظه احتراق برسه و همین عامل باعث میشه که دود آبی رنگی رو ما مشاهده کنیم. پس بهتره که ما همیشه تا حد استاندارد گیج روغن موتور بیشتر در واقع روغن موتور نریزیم. اشتباه شماره 7: درزا کار کردن زیاد ماشین و گرم کردن اون تو زمستون. ببینید همونطور هم که میدونید تو فصل زمستون و حالا شهرهایی که زیاد سرد هستن افراد میذارن که ماشینشون حالا حدود چند دقیقه درزا کار کنه و به اصطلاح گرم بشه. ببینید گرم کردن ماشین تو زمستون حالا یه اصولی داره که ما باید طبق اون اصول و قواعد بیایم این ماشین رو گرم کنیم و من قبلا تو این مورد هم یه ویدیو ساختم که حالا به صورت کامل این مطلب رو میگم و اصول صحیح گرم کردن ماشین رو توضیح میدم که لینکش رو توی توضیحات همین ویدیو میذارم که حتما چکش کنید. ببینید وقتی که ما میذاریم ماشینمون در حالت درزا یا ایستاده کار کنه باعث یه سری مشکلات توی خودرومون میشه که یکیش در واقع سایش جدار سیلندرهاست که باعث خرابی موتور میشه و عمرش رو کم میکنه. اینم به این دلیله که در واقع وقتی که ما میذاریم موتور خودرو در حالت درزا کار کنه، چون تو این حالت بار زیادی روی ماشین نیست، سوختی که تزریق میشه زیادتر از اون در واقع حد کارکرد موتوره و همین سوخت اضافه باعث مشکل میشه و چون همیشه یه فیلم نازک روغن موتور روی جدار سیلندرها وجود داره، وقتی که با این سوخت اضافه برخورد میکنه این سوخت در واقع چون حلاله باعث میشه که این روغن در واقع فیلم روغن شسته بشه و سیلندرها در حالت خشکتری کار کنن که همین عامل باعث میشه که سایش هایی روی جدار سیلندرها به وجود بیاد و باعث کاهش عمر موتور خودرومون بشه. اشتباه شماره 6: گذاشتن دست روی دنده به صورت مداوم
و تعویض ناگهانی دنده عقب به دنده یک. ببینید این اشتباه هم خیلی رایجه، ما میایم دائما در واقع دستمون رو روی دنده قرار میدیم و حالا یه سری دوستان هستن که این کار رو به عنوان تخصص رانندگی تلقی میکنن. ببینید وقتی که ما این کار رو انجام میدیم باعث آسیب به بوش‌های گیربکس و افزایش سایش و استهلاک توی دنده ها میشه. پس ضروریه که ما فقط در زمان تعویض دنده بیایم دستمون رو در واقع دنده قرار بدیم. مورد دیگه هم تعویض ناگهانی در واقع دنده عقب به دنده یک که توی گیربکس های دستی این در واقع اشتباه رخ میده و باعث سایش و خرابی زودهنگام توی گیربکس میشه و توی گیربکس های اتومات هم تغییر فوری از حالت در واقع آری یا معکوس به حالت درایو باید خودداری کرد که این هم میتونه باعث آسیب و خرابی بشه. اشتباه شماره 5 پر کردن زیاد باک بنزین و سوختگیری دیرهنگاممون. ببینید یه سری دوستان هستن که وقتی به حالا جایگاه های سوخت مراجعه میکنن باک بنزین رو تا خرخره پر میکنن و یا کسایی هم هستن که تا زمانی که چراغ بنزین روشن نشده اقدام به سوختگیری نمیکنن. ببینید هر دو اینا یه اشتباه خیلی بزرگن و باعث آسیب و خرابی میشن. حالا میگه چطور؟ ببینید وقتی که ما میایم باک بنزین رو تا انتها پر میکنیم این باعث میشه که این بنزین اضافی وارد کنیستر بشه و حالا خب کنیستر هم برای جذب بخارات طراحی شده نه جذب مایعات و این مایعات که حالا وارد این کنیستر بشه باعث خرابی تو اون میشه و همین عامل باعث میشه که چراغ چک ماشینمون روشن بشه و در هنگام حرکت ماشینمون خاموش بشه که برای خیلی این مشکل پیش اومده و دلیلش هم همین پر کردن بیش از حد باک بنزینه. و حالا یه سری از دوستان هم هستن که تا زمانی که چراغ بنزین روشن نشده اقدام به سوختگیری نمی‌کنن. ببینید این بدتر باعث آسیب میشه چون پمپ بنزین ماشینمون در واقع خودش رو با بنزین خنک میکنه و وقتی که ما میایم در واقع بنزین رو نمیزنیم این پمپ بنزین در واقع نمیتونه خودش رو خنک کنه و احتمال سوختنش رو افزایش میده و رسوباتی که حالا ته باک بنزین ته‌نشین شدن اینا رو در واقع این پمپ میمکه و وارد میکنه به فیلتر بنزین و فیلتر بنزین دوچار گرفتگی میشه و حالا یه سری از این مواد حالا جامد و ذرات ریز خودشون رو به سر انژکتورها میرسونن و باعث گرفتگی و خرابی این انژکتورها میشن. پس ضروریه که ما باک بنزین رو تا حد مناسبش پر کنیم و نه خیلی کم باشه و نه خیلی هم زیاد، که حالا من یه ویدیو ساختم که این مورد رو به صورت کامل توضیح میدم و لینکش رو توی توضیحات همین ویدیو میذارم که میتونید این رو هم چک کنید. اشتباه شماره 4 نریختن ضد یخه. ببینید ضد یخ مزایای زیادی برای موتور خودرومون داره. نسبتی که حالا معمولا پیشنهاد میشه برای ریختن اون نسبت 50-50 که بهترین عملکرد رو برای ماشینمون داره، 50% ضد یخ و 50% آب مقطر. و حالا اگه شما تو مناطقی هستی که سرمای زمستانی آنچنانی ندارید میتونید از نسبت‌های کمتر هم استفاده کنید، مثلا 30 به 70 یا 40 به 60. اینا نسبت‌هایی هستن که شما میتونید داخل رادیاتور خودروتون بریزید. اشتباه شماره 3 چشنه کردن فیلتر هوا. ببینید فیلتر هوا جزو اون قطعاتیه که کمتر بهش توجه میشه، ولی برعکس ببینید فیلتر هوا اگه دوچار حالا گرفتگی و کثیفی بشه باعث احتراق ناقص موتورمون میشه. همونطور هم که میدونید خب برای احتراق خوب تو موتور ما نیاز داریم که اولا سوخت خوبی وارد موتور بشه، هوای مناسبی وارد بشه و جرقه مناسبی هم تولید بشه تا احتراق به صورت کامل و دقیق انجام بشه. ولی اگه هر یک از این اجزا به خوبی و با نسبت مناسب وارد نشن باعث احتراق ناقص میشن که یکیش در واقع هواست. ورود در واقع هوای کافی میتونه باعث احتراق مناسب بشه و کثیف بودن این فیلتر هوا جلوگیری میکنه از ورود هوای مناسب و باعث احتراق ناقص میشه. اشتباه شماره 2 نادیده گرفتن هشدار چراغ چک موتوره. ببینید وقتی که چراغ چک روشن میشه یعنی خطا و مشکل توی سیستم خودرومون رخ داده که حالا ممکنه خطاهای توی سنسورها یا گرفتگی توی انژکتورها و یا خرابی هایی که حالا توی شمع‌ها، وایرها و قسمت های دیگه رخ میده، یا اینکه احتراق ناقصی توی خودرومون رخ داده و عامل در واقع روشن شدن چراغ چکه. پس بهتره که ما همیشه به چراغ چک توجه کنیم که من قبلا در مورد حالا
دلایل روشن شدن چراغ چشم کامل توضیح دادم. این موارد رو حتما برید چک کنید، لینکش رو هم توی توضیحات همین ویدیو میذارم. اشتباه شماره 1 به تأخیر انداختن زمان تعویض تصمیم تایمه. ببینید تایمینگ یا زمانبندی موتور یکی از اون اجزا و جزوهای اصلی هر موتور احتراق داخلیه که باید به خوبی انجام بشه و تو زمان مناسبش این سوپاپ ها باز و بسته بشن که حالا مکانیزم های متفاوتی برای این تایمینگ موتور وجود داره که یکیش تصمیم تایم و زنجیر تایمه. حالا زنجیر تایمش هم بحثش فرق داره و اینا عمرهای در واقع خیلی طولانی دارن و بین حالا 700 الی 800 هزار کیلومتر هم میتونن به خوبی کار کنن. ولی خب در مورد تصمیم تایم ما باید یکم حساسیت بیشتری به خرج بدیم و حالا در مورد تصمیم تایم اینا عمری بین حالا 50 تا 120 هزار کیلومتر دارن و بستگی داره به نوع موتور و حالا یه سری شرایط دیگه که کارخونه سازنده تعیین میکنه. ولی خب خودروهایی که توی ایران هستن بیشتر توی 60,000 کیلومتر باید اینا تعویض بشن تصمیم تایمشون. اما به تأخیر انداختن زمان تعویض تصمیم تایم باعث بروز یک سری مشکلات میشه که یکیش ریسک در واقع پاره شدن در واقع این تصمیم رو افزایش میده و هر لحظه ممکنه این تصمیم پاره بشه و باعث آسیب جدی و پرهزینه بشه براتون. اما حالا ممکن هم است که به تأخیر انداختن این زمان تعویض تصمیم تایم یه سری مشکلات دیگه رو هم به وجود بیاره، از جمله پایین اومدن عملکرد کلی موتورمون، افزایش مصرف سوخت خودرو و حالا یک سری مشکلات دینامیکی هم هست که اینا در صورت تأخیر تصمیم تایم به وجود میاد. پس همیشه تو زمان مناسب که حالا کارخونه سازنده تعیین کرده این تصمیم رو تعویض کنید و جلوگیری کنید از این مشکلات که من قبلا در مورد زمان تعویض تصمیم تایم یه ویدیو کامل ساختم و به طور کامل این مطالب رو توضیح میدم که پیشنهاد میکنم قبل خداحافظی حتما روی این ویدیو کلیک کنید و حتما ببینیدش. ممنون از توجهتون. فعلا تا